تاجیکستان سرنوشت عشق سوزان من است. ذره خاک عزیزش داروی جان من است. در بر گهواره سنگش فراغت یافتم، تخت سنگ کوهسارش تخت سامان من است. سینه کوه بدخشان روشن از خورشید لعل، آتش آن آتش سوز نیاگان من است. مصرع‌های رودکی گنجینه گمگشته نیست، شعر او هر پاره طلای زرافشان من است. میهن و مادر پرستش میکنم، شعر و سخن این فضیلت در خون خلق سخندان من است. لذت شعری دری کی می رود از جان من، الله های مادری پردرد و ارمان من است. تاجیکستان کوهسار و چشمسارت شاعرند، هر گیاهت شعر و هر سنگ تو دیوان من است. درود بینندگان عزیز و ارجمند، این یکی از مشهورترین شعرهای وطن دوستانه استاد سرمد می باشد و ما برنامه نوبتی خوان ادب را در دهه غزه شهر پنجکند پیشنهاد شما می نماییم، زیرا این شاعر شوریده زاده کوههای سربافلاک دهه غزه است و اشتراکچیان نوبتی برنامه خوان ادب یک زمره دوستداران اشعار ناب شاعر سرمد می باشند که باور داریم با اشتراک خود برنامه ما را حسن و آرام می بخشند. پرستش میکنم او را برای مهری سوزانش، وجودم روشنایی یافت از خورشید چشمانش. دریغا کودکی رفت و به سرفصلی دیگر آمد، نصیبی من نخواهد شد دیگر می نوی دامانش. نتانم دیدن از آینه گیتی نمایی وقت، بری گهواره و آغوش و نوشی شیری پیستانش. دیگر آواز او از پشته ها برگوش من ناید، زی لوحی سنگ هایی ده جویم نقشی دستانش. با آبی رودها می گفت بیتی حسرتی خود را، بخواند راوی دریا برایم شعری ارمانش. دلم گم میزند از دیدن کاشانه مادر، خیالم بوی او دارد در و دیوار و ایوانش. به چشمانش بیمالد سرمد از خاکی مزاری او، کفی خاکی که بخشاید به مهری خیش درمانش. یک ذره ام باری همه دنیا کشم، یک ذره خاکی تشنه ام دریا کشم. گه شادم و گه غم نوا، گاه رسا گه نارسا، بردوش دل بردوش جان سیاره سودا کشم. در خاک باشد ریشه ام با 100,000 اندیشه ام، پابسته خاکم ولی سرجانبی مینا کشم. من با حقیقت زنده ام، از اشتها رنجیده ام، همچون مسافر ره به ره رنج از این صحرا کشم. تا نیرو دارم در بدن 100 بار گویم این سخن، من آن نیم تا منت از مردمی کانا کشم. من عاشقم بر زندگی، بر عشق دارم بندگی، تا زنده ام باری غمش تنها کشم. برای صبح از کاشانه خیش، به دستی بیمه دارد دستواره. گرانبار است باری پیری مادر، کجایش میبری با قلب پاره. ز لوحی گونه اد آثاری پیری، ز کلکی زندگی نقش ببسته. به طوری مویهایت برفی اندو، دریغا مادری زارم نشسته. به کنجی خانه در شام زمستان، تو تنها با همه افسانه خود بخوانی زیر لبها بیت ارمان. ز اسرار خود و کاشانه خود درخشان است الماسی سرشکت. به نگی مژه ها ای مادری جان، که ماند در کتابی سینه من دریغ رنج ها ای مادری جان.
عمری تو چون رود پر غوغا گذشت، اشکی تو چون رود پر آوا گذشت. در سرت اندیشه بود و نبود، زندگانیت پر از سودا گذشت. آرزوهایت از این دنیا گذشت، با خیال در رسومی روزگار. در میانی کار و باری زندگی، مادری زارم بگشتی به مدار. ای دریغ عمری جوانیت گذشت، در ره و پیراه هایی کهسار. گرچه حالا ناتوان و خسته ای، بر دلی شوریدم هستی مدار. هر کجا ای که قدم بنهاده ای، ذره ای خاکش به من دنیا بشود. هر کجا ای قطره ای اشکت بریخت، جمع گشته در دلم دنیا بشود. هرگاه بر چشمهایت بنگرم، ریشه گیرد در دلم ارمانی تو. لحظه ای پر دردی و افتادگی، باز خواهم صله ای دستانی تو. هر کجا ای که بباشم مادرم، یادی تو پیوسته دمسازی من است. در فضایی به کناری زندگی، مهری تو چون بال پروازی من است. سودای سرید ما را جانانه نمیداند، تیماری دلی عاشق غمخانه نمیداند. در عالمی اندیشه پروازی دیگر دارم، اسرار خیالی من بیگانه نمیداند. به حرف و نوا گفته افسانه عشقش را، تا باد نگوید باز افسانه نمیداند. از جام لبانی او مستم من و مستم من، مستان رهی عشقش میخانه نمیداند. بر گوش دلی سرمد ای عشق چرا گفتی، دیوانه دل را بین فرزانه نمیداند. به حق الله‌هایی که سری گهوارم گفتی، به اشکی خیش میشوی گناهم را ای مادر. ثوابم را تو با لبهای خندان گیری استقبال. تمامی عمری من هیچ است ای مادر، به نزدی یک شبی بیدار خوابیت. من از تو در تمامی عمر قرض دارم، به پیش پایهایت سجده می آرم. تمامی گنج عالم از برای قطره اشکت نمی ارزد. تو آخر چشمه آبی بقایی، زندگی بخشی. کتاب زندگی از الله‌هایت ابتدا یابد ای مادر، ای مادر. یکی از پهلوهای اساسی اشعار استاد سرمد را موضوع مادر در بر میگیرد. البته مجموعه را تحت عنوان مادرنامه با زیور چاپ پیراسته کردن از امکانیت دور نیست، زیرا استاد سرمد در ستایش زن مادر شعرهای فراوان گفتند که در ادامه برنامه بزم شعر یک غزل را در ستایش مادر قرائت میکنیم. زخم دل را نوشدارو پند مادر بوده است، دیده ها از نور روی او منور بوده است. شعر طفلان می شود ایجاد به حرف و قلم، کودکان را دست مادر همچون منبر بوده است. کودکی هایم به یاد آید دلم گم می زند، یک دمی طفلانه با عمر برابر بوده است. در نگاه گشنه آخر خرمن زر هیچ نیست، دانه گندم به از 100 گونه زیور بوده است. سر بر روی بالین قو به وطن آسوده نیست، خواب شیرین سر بر روی سنگ کشور بوده است. دل به فریاد آمد و بر سرمد شوریده گفت، بهترین گنجی که گم کردیم مادر بوده است. مادر را در زندگی دو دیده بینایی من، هستی من، شادی من، ثروت دنیای من. سرفرازم با تو در دنیای خود تا زنده ام، غیرتی من، شهرتی من، قامتی بالای من. من که نوشیدم زیرودی مهری تو آبی حیات، چشمه آبی بقایی من دلی دریای من. می پرد مرغی خیالم با امید هر طرف، تا بیابی کودکانت مادری تنهای من. سرمدی شوریده خاطر سجده می آرد به تو، ای امیدی زندگی، ای گوهری یکتای من. من تشنه‌ام، من تشنه‌ام، تو آب دریا ای غزل. من عاشقم، من عاشقم، تو روی زیبا
ای غزل در کلبار خاطرم. هر حرفی تو چون دانه است، همچون کشاورزت برم صحرا به صحرا ای غزل. هر کودکی گهواره گر بار تو را بشنیده است، در سینه اش همراهی دل جنبیده دنیا ای غزل. من در بری گهواره نه بشنیده ام در بطن مام، شعر زی تو شیوا نبود در مرز دلها ای غزل. ای ارمغان بر خاکیان از گنجدان اختران، حافظ تو را آورده بود از عرش اعلا ای غزل. ای حوری مینوی سخن والا نشینی جانی من، تنها تو تنها ای غزل. ای درد جانی شاعران، ای اشک چشمی عاشقان، یک بیتی تو اولاتر است از گنج دارا ای غزل. هر شاعری فرزانه را دردش نغنجد در زمان، در کلبار خود ببر غم را به فردا ای غزل. سرمد رو همچون شاعری عاشق و شوریده نیز میشناسند و اکثر موضوعهای اشعار شاعر را عشق و محبت در بر میگیرد. و اینجا چند دو بیته از اشعار ناب سرمد برای شما قرائت میکنیم. ببینم هر سحر روی صباحت، دلم گم میزند از هر نگاهت. تو آتش میزنی بر خانه دل، زی آتش خانه چشم سیاهت. زی عشقت ریشه جانم بسوزد، گل امید و ارمانم بسوزد. خوش آن روزی که همراه دل من، هوسهای پریشانم بسوزد. جهان عشق رنگین است ای یار، غمش در دیده سنگین است ای یار. اگرچه در غم عشق تو میرم، غم عشقت چه شیرین است ای یار. نفس گیرم زی عطر غنچه گل، روم همراه آبی که ساران. بنوشم باده از جام لاله، شوم سرمست آغوش بهاران. بتازم هر طرف در زیر باران، به مثل کودکانی غم ندیده. به بالی گل پرک ها رشته بندم، بگردم دامنی صحرا دویده. به صفت آبشاران شعر گویم، به گوش بلبلان خوانم ترانه. نویسم حرف دل در دفتر گل، که ماند از بهاران این نشانه. به هر کاشانه آرم مژده نو، زی نوروز و زی فصل نوبهاران. بنوشم باده از جام لاله، زی این روزی نکوی روزگاران. آه از عشق تو سوزد صنما بنیادم، آه از ذره خاکم بشنو فریادم. من نانم که نمک خورده فراموش کنم، نرود لذت آغوش تو هیچ از یادم. همچون من در ره عشق تو جگر سوخته کو، هست خورشید مسافر فلک استادم. نورم روی نیاز به در کاخ کسی، بنده خویشم و از بند جهان آزادم. دل سودا زده سرمد عاشق چون دید، عشق آمد که بگوید مبارک بادم. در خیالم باز میبینم تو را، زندگیم رنگ دیگر میگیرد. این دل شوریده و درد آشنا، در درون سینه‌ام در میگیرد. در خیالم باز میبینم تو را، در ره و پیراهای کوهزار. از غمی بود و نبودی زندگی، در سرت اندیشه های روزگار. در خیالم حسرت و ارمان تو، ریشه دارد در دل و در جان من. در خیالم مادری زارم دمه، آمدی برگرد دسترخوان من. طفل میگشتم خدایا لحظه، در میان دو کفی دستان تو. کودکیم را زینب میافتم، مادر اندر بری دامان تو. بینندگان عزیز، برنامه خوان ادب در یکی از دوردستترین دهه‌های تاجیکستان، دهه غزه،
ادامه دارد و باز هم در ادامه برنامه چند دو بیتی و رباعی استاد سرمد را قرائت میکنیم. ز شعر حضرت خیام مستم، کلامش بر لب و جامش به دستم. درون سینه من آتش شعر فروزان است و من آتش پرستم. ضمیر رودکی کان سخن بود، کلامش ثروت و گنج وطن بود. عدو گر گوهری چشمش ربودی، ولی شعرش چراغی انجمن بود. در قطعه دیگر میگویند که حقیقت وطن مادر، سجده می آرم به این سه حرف مقدس، تا دمی که جان دارم در بدن. مرمت. در دل من آتش عشقت فروزان باد باد، خاطرم با یاد زلفانت پریشان باد باد. ساکنی میخانه عشق تو بودم سالها، جام چشمت آرزوی میگساران باد باد. باز خورشیدی خیالم میرود با یاد تو، صبح آغوش از نوری او پرفشان باد باد. عشق را بینگر که ما را چون سخاوتمند کرد، دل اسیر و سرفدایی نام جانان باد باد. سرمد امشب از شرابی بوسه هایش مست بود، دست او بر گردن آن چهره خندان باد باد. دلی فرزانه را در عالمی طفلانه می خواهم، زمانی کودکی و مادر و افسانه می خواهم. مرا مادر در این دنیا برای سربلندی زاد، سرم از تن رود اما سخن مردانه می خواهم. دلی بی سوز و ساکت را نمی خواهم، اگر یک روز باشد هم دلی دیوانه می خواهم. بگفتا ساقی بزمی طرب، سرمد چی می خواهی؟ به لب شعری تری حافظ، به کف پیمانه می خواهم. استاد سرمد در موضوع زبان، لفظ مادر و یا خود زبان مادری از خود شعر و بیت های جاودانه میراث ماندند. در جای میگویند که زبان مادران فرخنده دارید، شما که وارثان روزگارید. برای هر کلام نیک مادر درون سینه ها هیکل گذارید. گونگ های مادرآورد جهان خوشبختتر، نسبت برخی که لفظ مادری گم کردند. سجده می آرم به پیش پای آن دیوانه، خیش را گم کرد اما لفظ مادر گم نکرد. شیر مادر کور سازد چشم بینایی ورا، گونگ بهتر از کسی که گونگ لفظ مادر است. بینندگان عزیز، پس از چند لحظه برنامه خوان ادب باز هم ادامه یابد. با ما باشید. ایا ای مادری غمبر کجایی، ایا دستی نوازشگر کجایی، ایا دستی نوازشگر کجایی. سرم اسپیک شد مانند شیرت، دلم گم میزند مادر کجایی. سرم اسپیک شد مانند شیرت، دلم گم میزند مادر کجایی. شاعر سرمد از شاهنامه نیز الهام گرفتند و در رباعی می‌فرمایند: ز اشک تهمینه دریا پری آب، فغانش میرسد بر گوش مهتاب. دلش در سینه‌اش دریای خون شد، ز تیغ رستم و از مرگ سهراب. بگویم مادر، ای مادر صدا کن، مسافر قسمتی خود را دعا کن. نشسته بر سر گوری تو سرمد، بخیزا درد جانش را دوا کن. کجایی در کجایی مادری من، که به تو خالی شد کوی و دری من. نمیدانم خبر داری نداری، سپیدی زد همه موی سری من. اختران چون اشک ریزند از سر مژگان شب،
تا سحرگه با خیالت میگیرم دامان شب، با امیدی صبح رویت انتظاری میکشم، اشک چشمانم بریزد بر گل و چشمان شب. چون خیال امشب بیایی گر تو در آغوش من، بستر سازم برایت از گل و ریحان شب. باز آو ای آرزوی رفته در قصر دلم، تا بگویم از برایت قصه و داستان شب. کاخ عشقت را ز گنج آرزو آراستم، سرمد امشب بشکند همراه تو ارمان شب. خوش با دلم به زیر افلاک وطن، من سجده برم به قله پاک وطن. هر کس که برای میهنش جان داده است، احیا بشود همیشه در خاک وطن. ای میهنی من، میهنی من، میهنی من، مینوی من و باغ من و گلشنی من. در حفظ تو جان فدا شود با کم نیست، عشق تو چو جان تازه اندر تن من. شکرانه به مادر و وطن باید کرد، هم سجده به قبله سخن باید کرد. از سینه عریان و ناآسوده خود، از حسرت خویشتن کفن باید کرد. در صبح خیالم رخ اسپید تو آمد، بر یاد غمم واژه امید تو آمد. در بستری تنهایی دم کابینه بستم، در بالین من چهره خورشید تو آمد. این عالم افسانه بود و خواب و خیال، اما به نظر دیده ای فرشید تو آمد. معنی زیستن در این عالم که آدم بودن است، تا به دنیای حقیقت جاده ها پیمودن است. زشتی ها را از ضمیر خویش دور انداختن، گنجدانی نیکی را با رنج دل افزودن است. پیشه خورشید عالم چیست از روزی ازل، کاخ مینا را به خون خویشتن اندودن است. سرمد شوریده را پرسیدی آیین تو چیست، با حقیقت بودن و بهر حقیقت مردن است. دلم نیک و بدی بسیار دیده، بهارش هم گل و هم خار دیده. شتابان بگذرد این عمری کوته، ز دست زندگی آزار دیده. مادران شاداب باشد بر سری گهواره ها، تا سرودی الله آید از بری گهواره ها. از بری گهواره می آید صدای زندگی، دیده ای ما نقش بندی منظری گهواره ها. ای دل از بیش و کمی دنیا کمی بیگانه شو، بوی طفلی می رسد از بستری گهواره ها. آسمانی چشمی مادرهای ما پر نور باد، از فروغ جاویدانی اختری گهواره ها. مرا چون شوری دریاها شناسید، چو یک عاشق در این دنیا شناسید. اگرچه گنج شادیم به کف نیست، مرا با ثروت غمها شناسید. در این میخانه هستی همه سرمست میبینم، بسا دیوانگان عشق قدح در دست میبینم. گدای نیو و شاه نی در این هنگامه مستی، همه دارا و ناداری به هم پیوست میبینم. فروغی گوهری مستی نیابد سرمد از ساغر، به معنای می دیگر ورا پابست میبینم. در خانه دل گنج فراوان سخن است، خورشید نمیرنده و تابان سخن است. دل همچو طبیعت پر از زیبایی است، سرچشمه دارایی انسان سخن است. ماند به جهان همیشگی نام قلم، با چشم خرد نگر به فرجام قلم. هر نامه که فرزانه امروز نوشت، بر آدم فرداست چو پیغام قلم. بینندگان عزیز، پس از چند لحظه باز هم در یکی از موضعهای زیبای دهه غزه بخش بیت برک را پیشنهاد شما می نماییم. با ما باشید. تاجیکستان سرنوشت عشق سوزان من است، تاجیکستان سرنوشت عشق سوزان من است. ذره خاکی عزیزش داروی جان من است، ذره خاکی عزیزش داروی جان من است. در بری
گهواره سنگش فراغت یافتم، تخت سنگی که سارش تختی سامانی من است، تخت سنگی که سارش تختی سامانی من است. مصرهای رودکی گنجینه‌ای گم گشتنیست، مصرهای رودکی گنجینه‌ای گم گشتنیست، شعری هر پارتی لای ظرف شانی من است، شعری هر پارتی لای ظرف شانی من است. لحظتی شیری داری کی می رود از جان من، اللهای مادری پر درد و ارمانی من است، تاجیکستان رودبار و چشم اسارت شاعرم، تاجیکستان رودبار و چشم اسارت شاعرم، هر گیاهت شعر و هر سنگی تو دیوانی من است، هر گیاهت شعر و هر سنگی تو دیوانی من است، تاجیکستان سرنوشت عشق سوزانی من است. بینندگان عزیز، در این قسمت برنامه در این منظره زیبای ده غزه بخش رقابتی بیت برک را پیشنهاد شما می نماییم. در پهلوی راست من غیرت و بینظیر، اینچنین در پهلوی چپ من لیلا و مهرافروز هستند که اینها میخواهند در اساس اشعار شاعر سرمد بیت برک برپا نمایند و من حالا یک بیت را از داخل کلیات شاعر پیشنهاد میکنم و اشتراکچیان را میباید با حرف آخر این بیت برک را ادامه دهند. سرمایه ما اگر سخن باشد بس، دارایی ما اگر وطن باشد بس. ارمد حرف سه. سرمد که گنج جز دل ندارد، بخشید او را بر دوستداران. نش میزند بر رخ گلزارها باران نور، میمکد آن شربت باران را خورشیدوار. رنگ شیری مادران از استخوانی ما نرفت، 100,000 سال زیر خاک میماند سپید. دستی سبزی مادران گهواره ها را سبز کرد، گر بهاری بیشوار آید نسبزد چوبی خشک. کلواری غم به دوشی خیش دارد اشکی من، این مسافر از دلم بر دیدن خاک آمده است. تیرگی از چهره دیبای شب هرگز نرفت، پرنیان روز را خورشید رنگین می کند. دردی من زور و دوای در جهان پیدا نشد، خاکی پای مادر آریدم که به دردم کند. دلی دارم که میسش پر علم نیست، ورق دارم به دستی من قلم نیست. تاریکی پیدا نبودی، روشنایی هم نبود، سرمه شب روشنی بخشد به چشم آفتاب. برف پیری بر سر ما آنچنان افتاده است، 100,000 آفتاب آن را نبیتوان آب کرد. در خیالم آبهایی چشمساری کوهسار، اشکی چشمی آهویی که بچه اش گم کرده است. تا ابد در فانوسی گردون بسوزد آفتاب، شهچراغی که نمییابد زوال روغنش. شادی و غم در وجود زندگی بیگانه نیست، صبح هم پیش از تبسم ها سیرشک افشانده. از جبینی به وطن بوی وطن ناید دیگر، پاره خاکی وطن بود و ولی منسوخ شد. ما تشکر میگوییم از بینظیر و غیرت. اینجا لیلا و مهرافروز بیت برک را با حرف د ادامه میدهند. مرحبا. در کف زحمت پرستی بارزگر خاک وطن، دستی او از مومیایی خاک راحت می کند.
در خیالم رودها رنگی بلورین زاده اند، سایه اندازد سری هر موج را چتری حباب. بی وطن در خیش هم عمر نمی یابد وطن، چون که او آزادگی های روان گم کرده است. تا نبیند چهره زیبای گل آزاری درد، همچو اشکی کودکان شبنم زیرویش تیز رفت. تا حکیم مرگ آگه گردد از احوال من، نامه تنهایی بر بال نفس ها بسته ام. مادری دهقان من از درد دنیا رفت، داسی دستش از زمین رفت و به گردون ماه شد. داسی دستی مادرم در طاق ایوانی وی است، چون هلالی که نمایان است در طاق فلک. کوزه و پیمانه را از خاک یاران ساختند، تا به بزم همدلان بینند روی همدیگر. رفشنگری افکار من، داننده اسرار من، مشکل کشای کار من، عقلی رسا خوش آمدی. این سوپی سپید چوروی مادر باشد، هر بوی بهار چوبوی مادر باشد. دل به فریاد آمد و بر سرمدی شوریده گفت، بهترین گنجی که گم کردیم مادر بوده است. تشکر میگیم از اشتراکچیان بخش بیتبرک و بسیار بیتبرک خوب در اساس اشعار شاعر سرمد برگزار کردند. بینندگان عزیز، چند لحظه تا قدر امکان همراه شما به گلستان اشعار دلپذیر سرمد سیر کردیم و اینک فرصتی به برنامه جدا کرده ما به پایان میرسد با یک قطعه زیبای وطن دوستانه استاد سرمد. خوشا مادر برای ما زمین تاجیکستان است، دل ما زاده رود زرفشان است، درون سینه ما عشق ختلان است، برای تاجیکستان است، فدای تاجیکستان است. این پایان برنامه خوان ادب است. تا دیدار دیگر پیروز و کامیاب باشید. در طرف یا سرمدی اما شیخ و گوشی یار بود، برفی غم هرگیز نبارد روی بام زندگی، برفی غم هرگیز نبارد روی بام زندگی.